سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. خواهشمندم قبل از هر چیز برای حمایت و دلگرمی ما کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. با دیدنش تو خیابون خیلی خوشحال شدم. اصلا باورم نمیشد طاهره روبرومه. خیلی زود به سمتش رفتم و خودم رو بهش رسوندم و سلام و احوال پرسی کردم. همون جوری که انتظارشو داشتم اونم از دیدن من خوشحال شده بود. راستش من و طاهره دوستای خیلی قدیمی بودیم. یادم وقتی انتخاب رشته کردم و رفتم دبیرستان خیلی تنها بودم. خیلی از دوستام رشته‌های دیگر رو انتخاب کرده بودن و مسیرشون رو از من جدا کرده بودن. طاهره اولین کسی بود که کنارم نشست. هیچ وقت فکرشو نمی کردم فقط با کنار هم نشستن یکی بتونه رفیق صمیمی آدم بشه. از همون روز اول مهر طاهره به دلم افتاد و کم کم با هم صمیمی‌تر شدیم. خیلی با هم صمیمی بودیم. همه تو مدرسه همیشه ما رو با هم می‌دیدن و میشناختن. وضعیت درسی من نسبت به طاهره بهتر بود و همیشه تو درس‌ها بهش کمک می‌کردم. هر سال با هم پایه به پایه بالا می‌رفتیم تا به سال آخر رسیدیم. تو همون سال آخر برا طاهره یه خواستگار اومد. وضع مالی خیلی خوبی داشت و همینم باعث شده بود که خانواده‌اش خیلی زود جواب بله رو بهش بدن. یادم طاهره خودشم خیلی ازش تعریف می‌کرد و کلی بهش می‌نازید. امتحانات ترم آخر فقط به خاطر اینکه پاس کرده باشه اومد امتحان داد و تلاش چندانی نکرد. معتقد بود حالا که شوهر کرده اونم یه آدم پولدار دیگه درس رو میخواد برا چی؟ شوهرش براش شرط گذاشته بود که بعد از ازدواج حق نداره با دوستایی که تو دوران مجردیش باهاشون صمیمی بوده رفت آمد داشته باشه. طاهرم قبول کرده بود و من از این کارش خیلی ناراحت شدم، چون اصلا فکرشم نمی کردم این صمیمیت و رفاقت چند سالم با طاهره با یه ازدواج نقشه براب بشه و قطع بشه. ولی طاهره چون خیلی به حرفای شوهرش اهمیت داد به این حرفشم گوش کرد و رابطه‌شو با هم قطع کرد. بعد از ازدواجش دیگه اصلا ندیدمش و اونقدر دلم براش تنگ شده بود که به یه آرزو تبدیل شده بود. منم درسمو خوندم. بعد با یکی از فامیلای دورمون ازدواج کردم. وضع مالی شوهرم معمولی بود، ولی شوهرم خیلی با معرفت و خوش اخلاق بود و در کنار هم خوشبخت بودیم و از کنار هم بودن لذت می بردیم. همه چیز رو به راه بود تا اینکه یه روز که رفته بودم خرید یه مرتبه طاهره رو تو خیابون دیدم. خیلی خوشحال شدم و سریع به سمتش رفتم و صداش کردم. دست یه دختر رو گرفته بود و داشت از پیاده رو میرفت. دخترش خیلی شبیه خودش بود و میشد حد زد دختر خودشه. طاهره با من هم سن و سال بود، ولی بعد از چند سالی که ندیده بودمش حالا که دیدم خیلی شکسته شده بود. ولی سعی کردم بهش چیزی نگم و ناراحتش نکنم. یکم که با هم راه رفتیم به خیابون ساکت تری رسیدیم که طاهره شروع کرد به درد و دل کردن. برام تعریف کرد که از شوهرش جدا شده و تنها با دخترش زندگی میکنه. میگفت شوهرش برخلاف ظاهرش اصلا آدم خوبی نبوده و خیلی اذیتش میکرده. طاهرم در نهایت خسته میشه و دست بچهشو میگیره و از خونهش بیرون میاد و برمیگرده خونه پدرش. وقتی تعریف میکرد خیلی دلم به حالش سوخت. از اون طاهره شاد و خندونی که من میشناختم حالا فقط یه زن بیوه مونده بود که به خاطر دخترش باید از خیلی چیزا میگذشت. برام تعریف کرد که بعد از طلاقش یه مدت از خونه باباش رفته و برا خودش یه خونه مستقل گرفته. چون پدر و مادرش اصرار میکردن که باید دوباره شوهر کنه اونم نمیخواسته شوهر کنه. برا همین رفته بود برا خودش یه مغازه کوچیک زده بود و داشت تلاش میکرد تا زندگی خودش و دخترش رو بچرخونه.
بعدم آدرس خونه و شماره تلفنش رو بهم داد و رفت. من و همسرم اون موقع هنوز به بچه دار شدن فکرم نمی کردیم. هنوز بچه دار نشده بودیم. وقتی من از دخترش برای شوهرم تعریف کردم خیلی خوشحال شد. گفت برات خوشحالم که بعد از چند سال دوست قدیمیت رو پیدا کردی. ازش پرسیدم میتونم باهاش رفت و آمد کنم؟ میتونم باهاش رابطه داشته باشم؟ شوهرم گفت آره، چرا که نه؟ من که هیچ مشکلی برای رابطه داشتنتون نمیبینم. منم خیلی خوشحال شدم و با خوشحالی از روز بعد رفت و آمدم و با طاهره شروع کردم. پیدا کردن طاهره خیلی حالمو خوب کرده بود و من از کنار طاهره بودن لذت می بردم. بعد از سالها دوری به هم رسیده بودیم و این موضوع برام اتفاق خیلی خوبی محسوب می شد. شغل شوهرم طوری بود که گاهی می شد چند روزی خونه نبود و من مجبور می شدم تو اون چند روز تنها زندگی کنم. چند باری از طاهره خواستم روزایی که تنها و شوهرم مسافرت کاریه بیاد پیشم، ولی طاهره قبول نمی کرد و دلیلش هم این بود که محله‌ای که توی زندگی میکنن محله درست و حسابی نیست و به محض خالی شدن خونش میان و همه وسایلی رو که با خونه دل جمع کرده رو میبرن. منم که میدیدم اینطور دلیل میاره دیگه بهش حرفی نمیزدم و چیزی نمیگفتم. گذشت تا اینکه بعد از یه مدت طاهره بهم پیشنهاد داد که اگر تنها اذیت میشم میتونه دخترش رو بفرسته پیشم. بهش گفتم نمیخوام دخترت ازت دور بمونه و اذیت بشه، ولی طاهره گفت نه، ایرادی نداره، مخصوصا خودم هم دلم میخواد یه روزایی رو تنها باشم. بعدم روزهایی که تنها بودم دخترش رو میفرستاد تا پیش من باشه. دختر طاهره النا تازه 7 سالش شده بود. وقتی که می اومد پیشم همه تلاشم رو می کردم که بهش خوش بگذره. تمام روزم رو باهاش بازی می کردم و در کنارش بودم و خیلی دوستش داشتم. دختر خوشگلی بود و خودش رو حسابی تو دلم جا کرده بود. خیلی باهاش خوشحال بودم و مثل خود طاهره برام عزیز بود. به طوری که با وجود النا تو زندگیم خودم هم به بچه دار شدن ترغیب شده بودم و چند باری با شوهرم مطرح کردم که دیگه وقتشه یه بچه بیاریم، ولی شوهرم میگفت هنوز زوده و موقعیتش جور نیست. ازش پرسیدم چرا؟ برای چی میگی موقعیتش جور نیست؟ گفت بذار هر وقت موقعیتش مهیا شد اون موقع اقدام میکنیم. شوهرم معتقد بود که برای تصمیم گرفتن برای بچه دار شدن باید به قدری پیشرفت کرده باشیم که وقتی بچه اومد هیچ کم و کاستی رو حس نکنه. پس حالا که هنوز ما به اونجا نرسیدیم نباید در موردش حتی فکرشم بکنیم، چه برسه به تصمیم بچه دار شدن. هرچی اصرار کردم فایده ای نداشت. همچنان دوتایی زندگی میکردیم و حسابی پولامون رو پس انداز میکردیم تا موقعیت بچه دار شدن رو پیدا کنیم. همیشه سعی میکردم که رابطم با شوهرم خوب باشه و همه جوره بهش احترام بذارم. حتی اولین باری که طاهره شوهرم رو دید به هم گفت خیلی برام خوشحاله. میگفت برات خیلی خوشحالم که کسی مثل شوهرت رو در کنارت میبینم. بعضی وقتا ساعتها کنارم مینشست و از زندگیش برام تعریف میکرد. حتی میگفت شوهرش با زنای زیادی رابطه داشته و این موضوع خیلی آزارش میداده و هر کاری میکرده دست بردار نبوده. اون زمان بود که به هم ثابت شد پول همه چیز نیست و انسانیت حرف اول رو میزنه. طاهره تازه داشت از خانواده‌اش برام میگفت که چقدر ازشون ناراضیه و زندگی و جوونیش رو با تصمیم عجولانه و اشتباهشون برباد دادن. میگفت اصلا نذاشتن ببینم کی معرفی کرده و کی هست. حتی نرفتن پرسجو کنن که ببینن در حد هم هستیم یا نه. بعدم که دیدن ما به ناراحتی و پایان خط رسیدیم هر کدوم پاشونو کنار کشیدن و رفتن دنبال زندگی خودشون و منو با یه دختر بچه تنها و دست خالی رها کردن. خلاصه زمان گذشت. چند وقتی بود که النا می اومد پیشم که تنها نباشم. یه روز که طبق معمول اومده بود پیشم بمونه حرفی زد که فکرمو مشغول خودش کرد.
النا گفت خاله شوهرت بعضی وقتا میاد و به ما سر میزنه. وقتی این حرفو زد راستش با شناختی که از شوهرم طی این سالها پیدا کرده بودم باورم نمیشد. پیش خودم میگفتم النا بچه‌ست و شاید اشتباه میکنه، ولی هرچی به حرفاش اهمیت نمیدادم بازم تکرار میکرد. نمیدونستم باید چی کار کنم. واقعا روم نمیشد که با طاهره در موردش صحبت کنم، ولی خودم از درون داشتم نابود میشدم. النا چند باری که اومد هر بار برام تعریف میکرد که فلان روز با عمو رفتیم خرید و حتی بعدش هم رفتیم رستوران. چند وقتی که النا این حرفا رو میزد بالاخره تصمیم گرفتم که از طاهره جریان رو بپرسم. دلم میخواست بدونم که موضوع چیه. به خاطر همین یه روز رفتم پیشش و ازش پرسیدم طاهره جریان چیه؟ النا چی میگه؟ طاهرم یکم منمن کرد و بعد از چند دقیقه شروع به حرف زدن کرد. میگفت مقصر خود شوهرته. شوهرت بارها ازم خواسته که بهش نزدیکتر بشم. همیشه میگه که از دست تو ناراضیه ولی نمیتونه طلاقت بده. بعدم ازم خواست تا باهاش رابطه داشته باشم تا از این یک نواختی زندگی خلاص بشه. همونطور که طاهره برام حرف میزد اصلا باورم نمیشد این حرفا برا ناصر باشه، چون واقعا ناصر اهل این حرفا نبود. از بس ناراحت و عصبی شدم چسبیدم به یقش و گفتم دختره هرزه. تا گفتم دختره هرزه در اومد در جوابم گفت تو چرا باید به من اینطور بگی؟ تو باید بری و حق تو از شوهرت بخوایی. بهش گفتم تو چرا باید این کار رو قبول کرده باشی؟ تو رفیق چندین و چند ساله من بودی که با دیدنت بعد از سالها این همه ذوق کرده بودم. حالا باید به من خیانت میکردی؟ طاهره اول چیزی نگفت، ولی وقتی داشتم از در خونشون میرفتم بیرون صدام کرد و گفت ببین من هر کاری کردم به خاطر خودت بوده. میخواستم اینطوری دست ناصر رو برات رو کنم که اینقدر بهش اطمینان نداشته باشی. همون لحظه سر جام میخکوب شدم. طاهره دوست قدیمیم بود. نمیدونم چطور شد حرفاشو به حق یا ناحق باور کردم. وقتی این شرایط پیش اومد دیگه رفتارم با ناصر عوض شد. اصلا دیگه بهش هیچ علاقه‌ای نداشتم. هرچی هم بهش میگفتم به هم خیانت کردی زیر بار نمیرفت و میگفت اشتباه میکنم و هیچ کاری نکرده. ولی من بدجوری ازش بیزار شده بودم و داشتم فقط به طلاق فکر میکردم. طاهره هر روز از اتفاقایی که تو اون چند وقت با ناصر براش اتفاق افتاده بود برام تعریف میکرد و منو بیشتر عصبانی میکرد. منم از ناصر متنفرتر میشدم. دیگه هیچ حسی بهش نداشتم. به خاطر همین وسایلمو جمع کردم و به خونه طاهره رفتم. علاقم به طاهره بیشتر شده بود، چون با کمک طاهره فهمیده بودم که ناصر چه کار است و چه کارایی کرده که من ازش بیخبرم. طاهره وقتی حال و روزمو میدید مدام دلداریم میداد و مدام میگفت باید ازش جدا بشم. میگفت ناراحت نشو، ولی همون زمانم که تو از ناصر تعریف میکردی من تو دلم به حال سادگیت میسوخت. پیش خودم میگفتم چقدر ساده است که نمیدونه مردا همه سر و ته یک کرباسن. معمولا با النا تو خونه سرگرم بودم و تنها بودیم. طاهر صبح تا شب میرفت فروشگاه تا بتونه زندگیشونو جمع و جور کنه. من اصلا نمیدیدمش. چند وقتی که پیششون مونده بودم یه روز النا شروع به بهونه گیری کرد و ازم خوراکی خواست. منم که خیلی دوستش داشتم و نمیتونستم دست رد به سینش بزنم دلم نیومد که بهش بگم نه. به خاطر همین کاراشو کردم و از خونه زدیم بیرون. راهی مغازه سر کوچه شدیم. خریدامونو که کردیم تو راه برگشت به خونه متوجه دوربین‌های مدار بسته همسایه طاهره اینا شدم. با توجه به محل قرار گرفتن دوربینا راحت میشد در ورودی خونه‌شون رو چک کرد. یه لحظه نمیدونم چرا ولی به دلم افتاد که برم دوربینا رو چک کنم. رفتم دم خونه‌شون و ازشون خواستم که اجازه بدن فیلم‌های 1-2 ماه آخر رو نگاه کنم. اول مخالفت کردن،
ولی اونقدر اصرار کردم و التماسشون کردم که بالاخره راضی شدن. وقتی اون فیلم ها رو می دیدم حتی یه بارم ناصر طرف خونه طاهر اینا پیداش نشده بود. شوکه شده بودم. اونقدر عصبی و ناراحت بودم که اون خانم خودش تمام اون فیلمایی که تو دوربین بود حتی برای ماها قبل رو هم نشونم داد. راستش فکر میکنم هیچ وقت طاهر فکرشم نمیکرد یه روز اینطور دستش برام رو بشه. فیلم ها رو که دیدم از صاحبخونه تشکر کردم و اومدم بیرون. خودم رو به الران رسوندم و ازش پرسیدم حرفایی که در مورد عمو بهم گفته راسته یا نه. چند باری که پرسیدم گفت آره خاله، راست گفتم. ولی وقتی بهش گفتم دیگه خالت نیستم و دوست ندارم، بعد واقعیت رو بهم گفت که مامانش بهش یاد داده که بیاد و اون حرفا رو بهم بزنه. وقتی النا این حرفا رو میزد تازه به ذات کثیف طاهره پی بردم که چطور اینطوری برای رسیدن به خواسته خودش این بچه طفل معصوم رو واسطه کارا افکار کثیف خودش قرار داده. منتظر موندم. وقتی طاهر رسید خونه و دلیلش رو ازش پرسیدم اول انکار کرد، ولی وقتی دید همه چیز رو فهمیدم و دیگه هیچ چاره ای جز گفتن واقعیت نداره زد زیر گریه و گفت به هم حسادت میکرده. فقط به خاطر حسادت بوده که این کارا رو کرده. وقتی آخرین حرفاشو شنیدم باورم نمیشد، ولی دیگه برا همیشه طاهره رو کنار گذاشتم و از زندگیم خط زدم. یک سره رفتم خونه پیش ناصر. اصلا رویارویی باهاشو نداشتم، ولی رفتم جلو. زدم زیر گریه. تمام ماجرا رو براش تعریف کردم. کلی التماسش کردم و ازش عذرخواهی کردم. ناصر ازم خیلی دلخور و شاکی بود، اما گفت چون عاشقمه و میدونه منم بازیچه یه زن هرزه شدم میبخشتم، ولی باید بهش قول بدم که دیگه تا آخر عمرم بهش شی نداشته باشم و دیگه گوش به حرف هیچ کس ندم. حالا من و ناصر بازم با هم و در کنار هم زندگی میکنیم. خدا رو شکر یه تو راهی هم دارم. دائم خدا رو شکر میکنم که هرچند هم خودم هم شوهرم اذیت شدیم، ولی زندگیم از هم نپاشید. فقط اونی هم که شک به دلم افتاد و دوربینا رو چک کردم لطف خدا بود که در حق من و ناصر کرد. همراهان عزیز، این بود سرگذشت واقعی دوست عزیزمون. اگر شما عزیزانم مایلین سرگذشت و تجربه خودتون رو با دیگر دوستان به اشتراک بگذارین، میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. مرسی از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنین و به همون دلگرمی میدین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین، میتونین از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. تا سرگذشت واقعی بعد شما عزیزان رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.